نمیدونم من میتونم شروع کنم یا منتظرید. سلام، خیلی ممنون با دعوتتون. امیدوارم فارسی اوکی باشه. اگه اوکی نیست بگید انگلیسیش کنم. ببخشید من انگلیسی خیلی میپرونم چون اینا انگلیسی یاد گرفتم نه فارسی. اه، امروز میخوام در مورد یه موضوعی به اسم کاراکتر پرزرویشن براتون صحبت کنم. این موضوعیه که احتمالاً اگه آرکایو رو چک کنید روزانه یک سری مقالات توی 2 سال اخیر دیدید به این اسم سوپر اینتگرابیلیتی. مجموعه کاریه که ریاضی فیزیکدانای روسی دارن انجام میدن، متاسفانه به شدت کثیف می نویسن و دوست دارن فقط فرمول تولید بکنن. من امروز تلاش میکنم که بهتون دیکشنری رو بگم که اصلا مسئله چیه، مسئله داره چی رو حل میکنه، و در آخرم تلاشم اینه که بهتون بگم که علالقاعده کل این پراپرتی که داریم توی رندومتری تئوری میبینیم از کجا میاد و یک مسئله باز بهتون میگم که اصلا دلیلی بود که گروه ما به این مسئله حمله کرد. ولی قبل از اون بذارید بگم که این مقاله چاپ، من دارم از در مورد مقاله حرف زدم که چاپ شده. آرکایو نامبر رو بهتون بدم 2206 14 763 با آدیتیا باوانه، خودم و پیوت سورکوفسکی. بذارید شروع بکنیم. من هدف سخنرانی بیشتر دانشجوی دکترا مثل خودمه و احتمالاً یه سری اکسپرت توی شما باشه که بهتر از من اینا رو بلد بشه. بذارید یه فهرست بدیم که قرار باشه چی حرف بزنیم و اگه سرعت من هر جایی خیلی کمه، چون ایدن یک سرعت هم باید خیلی کم باشه، لطفا بهم بگید. حتی هم میتونم برم روی اسلاید، مشکل نداره. خب تو قسمت اول من یک اوورویو میدم از رندوم ماتریس تئوری. اینجا براتون یک دفینیشن میدم از پارتیشن فانکشن و بعد میریم و مولتی پوینت کورلیشن فانکشن ها رو بررسی میکنیم. اینجا تعریفی که ما میدیم اون یکم متفاوت تو تعریفی که توی فیزیک میدن. یکم کوتاه‌تر مورد فت گراف ها حرف میزنم و یه مثال براتون از اینجا حل میکنم و بخاطر اینکه میخوام ارتباطش به یک سری شاخه‌های ریاضی بگم و واردش آنچنان نخواهم شد. متاسفانه اینجا نمیتونم استیتمنت قضیه رو اصلا بهتون بگم. برای اینکه استیتمنت رو بگم باید وارد بخش ریاضی بشم به اسم ring of symmetric polynomials. اینجا یه سری تعریف بهتون میدن که اصلا تعریف سیمتریک پولینومیال ها چیه. یه سری ابزار ما استفاده خواهیم کرد، مثل پارتیشن ها و یانگ دیاگرام. سعی میکنم یک سری توضیح روی اینا بدم. میدونم خیلیاتون آشنایید ولی به نظرم بد نیست که یکم توضیح بدیم. اینجا وارد یکی از مهمترین فانکشن ها میشیم توی تئوری، شور فانکشن. از شور فانکشن تنها فانکشنی احتمالاً خواهد بود که من براتون تعریف کامبینیتوریکس ازش میدم. برای بقیه فانکشن تعریف کامبینیتوریکس نخواهم داد چون خیلی سخته نوشتنش حتی، ولی وجود داره. بعد اینجا یک دفورمیشن ما انجام میدیم. توی ریاضی این دفورمیشن با آلفا نشون میدن، توی فیزیک اینو با بتا نشون میدن و آلفا با یک وری بتاه. توی این دفورمیشن براتون تابع جک رو تو تعریف خواهم کرد و بعد میتونیم اینجا استیتمنت مسئله رو اصلا
بگیم توی این مرحله. قسمت بعدی آوتلاینی از پروف بهتون ارائه میدم. وارد دیتیل نمیشم، اگه دیتیل میخواین میتونید بهم بگید. یه مقدار زیادتری وارد دیتیل میشم به خاطر که اثبات به شدت جبریه و چیزی نیست که واقعا بشه بگی و به نظرم جذاب باشه، ولی آوتلاین به نظرم خوبه. اینجا در مورد ویراستور و کانسترین ها صحبت میکنیم. بعد توضیح میدیم که W representation وجود داره و در آخر algebraic solution to GUV beta deformation. تو حالت کلی تر بهتون میگم beta random matrix theory. احتمالا اینجا هم فقط مثلا سری جمع میکنم، بهتون میگم که اثبات چه شکلی شروع رفته و چجوری میتونید استیتمنتی که هنوز بهتون نگفتم اثبات بکنید اگر وقت بشه. خیلی سریع در مورد اینتگرال هایرارکی حرف میزنم. و اینکه این پدیده به شکل طبیعی توی اینتگرال هایرارکی خودش نشون میده و در واقع اون جایی که ما متوجه میشیم که مفهومی چرا اصلا داره همچین اتفاق میفته. احتمالا در مورد مثال های بیشتر هم صحبت میکنم ولی نه با دیتیل و یه مقداری در مورد تاریخ ریاضیش. بازم میگم امیدوارم اگه سرعت هر جایی کمه به من بگید سرعت رو بیشتر بکنم. اوکی، بذارید شروع بکنیم با ریویو روی رندوم ماتریس تئوری. من اینجا رندوم ماتریس رو پارتیشن فانکشنش تعریف میکنم. by definition توی ایگن ولیو مدل یه مولتی اینتگرال دارم که به این شکل میتونیم بنویسیمش و گاوسیه. زیای ها وریبلن و دلتا زد وندرمون دترمینان معروفه. ما میتونیم اینو تعریف بگیریم و جلو بریم و واقعا داره از یک جایی میاد که احتمالاً برای فیزیکدان جذاب‌تر باشه تا اینکه اینو تعریف بگیریم. ما میتونیم این رو از آنسامبل هرمیشن ماتریسا در بیاریم. این آنسامبل رو میتونیم به پارتیشن فانکشن دیگه تعریف بکنیم که یه مژر داریم. اوکی، این یه ماتریس اینتگراله که مژر هم من میتونم تعریف بکنم که روی عناصر قطری کار بکنه و روی عناصر غیر قطری هم مژر تعریف میشه. اینجا من کاری که میکنیم اینه که این رو مینویسیم به شکل دو تا وریبل، قسمت ریل h و قسمت ایمجینری h. خب اگه از اینجا شروع بکنید بعد میتونید از انگولار دیکامپوزیشن ماتریکس استفاده بکنید و ماتریکستون رو قطری بکنید. وقتی که لامدا دیاگونال ماتریس Z1 بشه تا Zn، وقتی این کار بکنید یک ترم جاکوبیان به شما میده که این ترم جاکوبیان دقیقاً وندرمونت دترمینانه. اوکی، و توی این دیکامپوزیشن مژرمون هم تغییر خواهد کرد.
ما وندرموند رو خواهیم داشت. دیگه گاما همون مولتی مژریه که روی وریبل ها داریم و یه چیزی به اسم هار مژر که به ما اجازه میده که روی منیفولد یو ان انتگرال گیری بکنیم. در نهایت این چیز خیلی مهمی نیست برای من، این فقط به من یه والیوم یو ان خواهد داد و کانتریبیوشن بیشتری به مسئله نمیده. اگه به قسمت متمتیک برسم که امیدوارم برسم، بهتون توضیح میدم که چجوری مستقیما میتونید والیوم رو تو تسلیه انتگرال توی ریاضی به دست بیارید. ولی فعلا خیلی برام مهم نیست. خب این تعریف رندوم ماتریس برای من فعلا توی یونیتاری هم و هیچ دفورمیشنی هم نمیخوام انجام بدم. بذارید مولتی پوینت کورلیشن فانکشن ها رو تعریف بکنیم. با دفینیشن من مولتی پوینت کورلیشن فانکشن ها رو یه اوریج تعریف میکنم از تریس ماتریس ها که توی ایگن ولیو مدل میتونم اینها رو به این شکل بنویسم. من به این L point correlation function میگم و در واقع هدف ما از حل این مسئله اینه که تمام این مقادیر رو تعیین کنیم. و در واقع من چیزی که توی کوانتوم فیلد تئوری و در تو بخش ریاضی ترش به حل کوانتوم فیلد تئوری اطلاق میشه پیدا کردن کورلیشن فانکشن ها. این مسئله فکر میکنم اگه دیده باشید تعریف محاسبه کامبینیتوریکس داره، ولی من اینجا محاسبه کامبینیتوریکس نخواهم که محاسبه جبری میکنم. پس هدفمون to solve random matrix theory. اوکی. چیزی که من اینجا من متفاوت میگیرم اینه که برای من این تابع یک نقطه ایه با مومان کی. قطعا میدونیم که اوریج هر تابع تک نقطه ای صفره برامون. اوکی. خیلی خوب. حالا میتونم یه جنریتینگ فانکشن تعریف کنم که این جنریتینگ فانکشن تمام تابع چند نقطه ای میتونه برام تولید کنه با مشتق گرفتن از وریبل پی. دوباره وندرموند داره چیز خیلی طبیعیه توی که همیشه داشتیم. و اینجا جنریتینگ فانکشن وریبل هام رو هم تعریف کنم. تو آخر نظرم واضح خواهد شد که چرا اصلا همچین تعریفی وجود داره و ولی بذارید یکم توضیح بدیم که این چیه. الان برای من پی کیف که وریبله، من به اینها میگن میوا تایم وریبل. میوا ریاضی فیزیکدان ژاپنیه، بخش یکی از عضوهای مهم گروه ساتوه. در آخر امیدوارم به شما بگم که چرا اسم این ژاپنی اصلا وجود داره توی این فیلد. الان برای من فقط این یک وریبل و هیچ تعریف دیگه ای فعلا ازش نمیدم. یه نکته مهمی که وجود داره در مورد کلیشن فانکشن ها که در واقع نکته ای که مثلا برای ما حل خواهد کرد، یه توجه بکنیم اینجا کلیشن فانکشن ها به پرمیوتیشن وریبل ها وابسته نیستن.
یعنی مگه دو تا وریبل Z1 و Z2 رو با هم جابجا بکنم کورلیشن فانکشن برام ثابت میمونه. این نکته مهمیه که بعداً در واقع رکن اصلی حل مسئله‌مون خواهد شد. ببخشید یه بار دیگه میگید زد آی ها آیگن ولیو ها بودن چی بودن؟ آیگن ولیو همه وریبل همه. اینجا من کورلیشن رو تعریف کردم، کورلیشن فانکشن ها رو بر اساس آیگن ولیو. نکته اساسی اینه که اگه دو تا آیگن ولیو با هم جابجا بکنم هیچ تغییری توی اِوالویشن کورلیشن فانکشن نخواهم دید. و این نکته که در واقع میخوام باش کار بکنم و این چیزیه که کمکم میکنه که مسئله رو حل کنم. ولی یعنی یه کورلیشن فانکشن شما برای هر علالرسول اپراتوری میتونید یعنی حساب بکنید. چرا علاقمندید که مثلا این چیزی که اسمشو گذاشتید نمیدونم وان پوینت وید مومنت کی، یعنی این زد آی به توان کی چه ویژگی داره که شما این کورلیشن فانکشن رو دارید حساب میکنید؟ به طبیعی مهمترین ویژگیش برای من اینه که اولا این تریس HKه. آها. دومین نکته در واقع همین پرمیوتیشنه که من اگه اینجا این رو اکشن گروه SN رو روش در نظر بگیرم، بذارید بنویسم، عوض نمیشه درست روی این وریانت تحت اکشن درست و اگه فکر بکنید در واقع تمام کورلیشن فانکشن توی که کوانتوم فیلد تئوری همین تیپیه، مگه اینکه اپراتور دیگه ای رو وارد بکنید مثلا ویلسون لوپ یا چیز دیگه ای بزنید. همه اپراتورها توی کوانتوم فیلد تئوری به این شکل نوشته میشه، ولی اینجا چون من یه کوانتوم فیلد تئوری توی بود صفر دارم راحت تر دارم می‌نویسمش. بعد این چیزی که به عنوان زد پی کی در واقع تعریف کردید، من انتظار داشتم که خب یه تعداد از این اینسرشن مثلا این اپراتورها بیاد توش و همین این اینسرشن همه اینسرشن همه چرا به صورت اکسپوننشیت اومده؟ مشتق بگیرید از پی کی. هر بار که از پی کی مشتق میگیرید زی آی به توان کی براتون میاد پایین. درست یه جور جنریتینگ فانکشنه. دقیقاً جنریتینگ فانکشن همه. درست ببخشید در مورد این صفر بعدی بودن این یکم توضیح میدین چرا اینجوری؟ به خاطر اینکه اینجا ببینید این تریس ها روی نقطه داره تعریف میشه. من بستی روی فضای فانکشنی نمیدم. برای جلوتر میرم و توضیح میدم. مثلا اگه 5 دقیقه من وقت بده یه مثال می نویسم متوجه میشه چه این یک نقطه است. بذارید اول کورلیشن فانکشن رو براتون با دست حساب میکنم و میبینید که چرا واقعا توی یک نقطه لوکالایز شده. و مهمترین نکته اینه که پس اینتگرال رو شما می نویسید تو حالت عمومی، پس اینتگرال روی اسپیس فانکشن شما میگیرید. درسته؟ این اسپیس فانکشنه. من اینجا روی اسپیس فانکشن نمیگیرم، من اینجا واقعا دارم روی وریبل پس اینتگرال رو میگیرم. مثل اینه که شما فرض بکنید که توابعتون رو روی نقطه گذاشتید، روی نقاط گذاشتید. یه چیزی وجود داره به اسم functional coordinate. میتونید فرض بکنید که z functional coordinate و مثلا میره روی نقطه p میسته و به شما z i رو واقعا نقطه است. مسئله این نیست که شما بس مثلا تو کوانتوم فیلد تئوری شما اینجا میایید بس هارمونیک اسیلیتور میدید و اینجا یه همچین بستی نخواهد خاطر که واقعا اینا برام پولینومیالن و وریبلن. ولی هنوز این کوانتوم فیلد تئوری نیست. این یه مولتی دیمنشنال اینتگراله ولی برای حلش از کوانتوم فیلد تئوری استفاده خواهید کرد. اوکی، بذارید استیتمنت ویک تئورم رو بگم.
ببخشید فقط یه چیز دیگه، این پتانسیل رو H2 در نظر گرفتین شما اینجا؟ آره گاوسیانه. پتانسیل. یعنی این از کلیت مسئله کاهش کم نمیکنه؟ قطعا کم میکنه، آها قطعا آها کم، درست. به شدت کم میکنه. ولی ما در واقع تئورم اون اکستنشن داره برای گاوسیان به علاوه خطی درست. و خطی به علاوه لوگاریتمی. ولی چون تکنیک یکیه، من به نظرم تو ساده ترین حالت اگه بتونیم مسئله رو بفهمیم باز بهتره. تا درسته. اونجایی که من میدونم تو کل لیتریچر به اینا میگن مولتی کات پتانسیالز. درست. برای بیشتر از یک کات هنوز اثباتی وجود نداره. ام. به نظر میرسه که فرمول باید وجود داشته باشه، ولی یک سری مشکلات لینیر الجبرا داره، تعداد شرط اولیه‌تون میره بالا، چیزی که ملت هنوز سرش توافق ندارن، ولی میتونید اکستندش کنید، واقعا چیزی نیست. ولی اینجا واقعا گاستیانه، ساده ترین مسئله ای که میتونم حل بکنم. ولی در بذار واقع در این از نظر اینکه مثلا اون خواص چه میدونم اون مژر اون ویژگی های آشوبناک رو داشته باشن اینها، وی میتونه اینو عوض بکنه؟ یعنی آره آره دقیقا اسپکترال کرو ما عوض میکنه. عوض میشه. درست. آره واقعا عوض میکنه. این مسئله خیلی خاصه، ولی خاص بودن این مسئله هنوز خیلی عمومیه، به خاطر اینکه این طبیعتا از سنترال لیمیت تئورم داره پیروی میکنه. این چیزیه که اگه بخواید مسئله فیزیکی حل بکنید عموما به همچین مژری بهش میرسید. ولی حرف شما درسته، میتونیم پتانسیل عمومی تر در نظر بگیریم. اوکی، ویک تئورم رو و فتگراف رو بذارید بررسی بکنیم و اینجا الان یه کلیشن فانکشن با دست براتون حساب کنم. ویک تئورم استیتمنتیه که دقیقا مثل کوانتوم فیلد تئوریه. به من میگه که اگر f یک تابع خطی باشه از وریبل هام، اون وقت average f ها برابر میشه با جمع وقتی که جمع به تمام ordered p ها و q هاست، به شکلی که واقعا ordered باشه. استیتمنت خیلی مهم نیست، چیزی که مهمه اینه که داره به من میگه توی تعابیر گاوسی من میتونم کلیشن فانکشن ها رو بشکنم و به 2 پوینت کلیشن فانکشن. یه لم دیگه وجود داره بخوایم میتونم اثبات بکنم، ولی اثباتش طولانیه. به شما میگه که 2 پوینت کلیشن فانکشن یا پروپگیتورتون به این شکل نوشته میشه. خب مثل تمام کوانتوم فیلد تئوری یه پروپگیتور دارم، ویک تئورم دارم، میتونم تا به چند نقطه واسه. بذارید یک مثال ازش حل کنیم و اینجا نشون میدیم چرا این تا به یک نقطه مثلا. اوکی، من میخوام اوریج 1 پوینت با ممان 4 رو حساب بکنم. باید کامبینیشن های مختلفش رو بنویسم. دقیقا از ویک تئورم استفاده میکنم.
این تمام کامبینیشن های ممکنی که شما میتونید از عنوان 4 بنویسید. حالا به نکته ای که به ما میگه چرا این کوانتوم فیلد توی روی نقطه هست اینه که من میتونم تریس 4 رو به یک نقطه بذارم و ماتریسامو با 2 تا خط نشون بدم که بایجکشن ریاضیه. اوکی، پس اینجا یه نقطه است، من کل این تابع رو به این نقطه نسبت میدم و حالا میخوام با این شرط کلیشن فانکشن ها اینا رو به هم بچسبونم. ببینم چه پایمن دیاگرامی به من میده. یه کانونشن هم برای خودم میذارم که HIJ برابر باشه با I خروج بکنه و J ورود بکنه. اگه این شرط رو برای خودم بذارم، بذارید مثلا جمله اول رو ببینیم چی میشه. شما اگه این رو از پروپاگیتور حساب بکنین، مقدارش رو به شما n سمته، n ورود ماتریستونه، ولی میتونیم فکت گرافش رو بکشیم و نکته مهمی داره فکت گرافش. خب اینجا به من میگه J باید به J وصل بشه و این سمت هم L به L وصل بشه. حالا I خروجی به K ورودی باید وصل بشه و این ور K خروجی به I ورودی. اوکی، و به این پایمن دیاگرام هم اگه محاسبه بکنیم مقدار n کیوب نسبت داده میشه. بذار جمله دوم رو هم بکشیم. اون وقت نکته مهمی اینجا وجود داره. مقدارش n خواهد بود. اگه محاسبه رو انجام بدی خیلی سخت نیست، ولی فت گراف جالبی داره. اوکی، اینجا من میگه آی خروجی به ال ورودی باید وصل بشه و جی ورودی به کی خروجی بذارید این از این سمت. اوکی، و جی خروجی به آی ورودی و کی ورودی به ال خروجی. اوکی، و به این من مقدار n نسبت میدم. محاسبه اون n. حالا نکته چیه؟ نکته اینه که اگه دقت بکنید شما میتونید و مقدار کورلیشن سوم هم من دیگه نمیکشم، یه فت گراف دقیقا شبیه فت گراف اول و n کیوب. این نکته چیه؟ نکته اینه که شما اگه دقت بکنید گراف اول رو میتونید روی یه کره بذارید، ولی هر کاری بکنید گراف دوم روی کره نمیتونید بذارید و در واقع باید روی تروس بذاریدش. این به شما نکته خیلی خیلی مهمی رو میگه توی رندوم ماتریس تئوری. در مورد این من زیاد صحبت نمی‌کنم، ولی به نظرم جالبه. یکی به شما میگه که شما دارید یه
به یه شاخه از ریاضی وصل میشید به اسم کامبینیتوریک ساب گراف آف مپس. این شاخه‌ای که 1970 یه ریاضیدان به اسم فرانسوی به اسم توت پیدا کرد و فقط برای پلینر گراف ها تمام روابط رو به ما داده. از اون طرف هدف برای کسایی که توی کامبینیتوریکس کار میکنن و رندوم ماتریس تئوری، هدف رندوم ماتریس تئوری اینه که لگاریتم زد رو یک بست توپولوژیک بدن و به شکل توپولوژیک بنویسن و بیان اف رو پیدا بکنن که من فری انرژی ما توی فیزیک بهش میگیم. این بست خیلی مهمیه. اگر از یه نفر به اسم آینارد بپرسید که چرا داره رندوم ماتریس تئوری انجام میده، به شما میده به خاطر اینکه بیاد اف جی رو تعیین بکنه مقدارش رو. اگه دقت بکنید این مقدار اویلر کاراکتریستیک سطح رو به شما داره میده، که سرفیستون رو بهتون میده و واقعا شما یک بست توپولوژیک دارید. اینجا در واقع این محاسبه بود که آینارد و اورنتین انجام دادن و تونستن توپولوژیکال ریکارشن رو به دست بیارن. بذارید من یه فرمال دفینیشن به شما بدم از توپولوژیکال ریکارشن. چرا اصلا توپولوژیکال ریکارشن مهمه؟ توپولوژیکال ریکارشن یک مپه، یک فانکشناله از سپکترال کرو به فری انرژی. سپکترال کرو در واقع سدل پوینت اینتگراله. اگر شما بیاید و n رو نسبت بدید به یک برش بار و اون وقت اسیمتاتیکلی n رو به سمت بی نهایت ببرید، اون وقت میبینید که توپولوژیکال ریکارشن برای شما داره کوانتایزیشن تولید میکنه. این S من یک الجبریک کرو با دو وریبله، من که نه همیشه یک ریمان سرفیسه و توپولوژیکال ریکارشن به شما شرط کوانتایزیشن این پولینومیال رو. نکته اساسی که خیلی غیر بدیهیه در مورد توپولوژیکال ریکارشن اینه که کوانتایزیشن برای کوانتایزیشن تریویاله فقط برای کوادراتیک پولینومیال ها. و در واقع توپولوژیکال ریکارشن داره یک شرط غیر بدیهی به شما میده که چجوری پولینومیال هاتون رو کوانتایز بکنید. اوکی. یه نکته واسه چون خودم خیلی بهش علاقه دارم، امیدوارم بقیه هم علاقه‌مند بشن، ولی الان باید بریم سمت رینگ آف سیمتریک پولینومیال ها و تمام کنش فانکشن رو تعیین. بخشید این پولینومیال که نوشتین به چی اشاره داره الان؟ پولینومیال تو چی؟ هر پولینومیالی فرض بکنید من به شما یه پولینومیال مثلا به شکل وی میدم، فرض کنیم توی کوانتوم مکانیک عادی هستیم. آها. اوکی. این کوادراتیک پولینومیاله. حالا سوال اینه که شما چجوری اینو کوانتایز میکنید. یعنی چی؟ یه فانکشنه و شما میخواد به این فانکشن یک اپراتور نسبت بدید روی فضای هیلبرت. شرط کوانتایزیشن ما دو تا فرمالی. یکی این که ما فانکشن هامون رو تبدیل میکنیم به اپراتور. دومی اینه که سیمترایز میکنیم.
به این میگیم canonical quantization. و شرط بعدی اینه که مثلا برای شما خدای اسم شد کوانتایزیشن این به شما شرط هایزنبرگ رو میده. و یه شرط دیگه دارید که وی پریم کوانتایزیشن، وی کوانتایزیشن، وی پری کوانتایزیشن، اینا باید ساتیسفای بشه. درسته؟ دارید یه سیستم کلاسیکو کوانتوم میکنیم. میتونید نشون بدید که برای کوادراتیک پولینومیال ها و لینیر پولینومیال ها این شرط ها دقیقا برقرار میشه. ولی برای هیچ تابع دیگه این دو شرط برقرار نمیشه و کوانتایزیشن شما تابع اسکیم میشه و اینا اسکیم هم. و مهم اینه که شما چجوری اسکیمتون رو انتخاب میکنید. ولی من فکر کردم شما الان یعنی دارید پارتیشن فانکشن می‌نویسید دیگه، انتگرال مسیره. یعنی آره کوانتیزیشنتون بر اساس انتگرال مسیره، درسته؟ این آره قید. ولی خب چجوری کلیشن فانکشناتون رو به دست میارید از کلاسیکال تئوری. بذارید اینجوری بنویسمش. من این کار رو انجام نمیدم، فقط نکته بود که مهمه. فرض کنید یه پارتیشن فانکشن داریم هرمیشن و بذارید واسه شما با هر پتانسیلی که دلمون. درست. اوکی. اگه من بیام اینو اگه ولیو مدل بنویسم، اکشن من به این شکل در میاد. بذارید اینجا رو n بذارم که لارج n هم معین بشه. درست. این ترم هم ترمیه که از وندرمونت داره میاد. وندرمونت باید بیارم داخل اکسپوننت. درست. اوکی. حالا بیایید سدل پوینت اینو حساب بکنید. این به شما شرط کلاسیک بوده. این چیزیه که من بهش اسپکترال کرو اطلاق. اوکی. پس شما سیستم کلاسیک دارید، میخوای کوانتومش بکنید و این انتگرال رو بر اساسش حل بکنید. یعنی چی؟ یعنی این به شما این شرط به شما یک پولینومیال میده با دو تا وریبل. کوانتوم پولینومیال این به شما شردینگر تایپ اکویشن میده برای روی اسپکترال کرو. پارتش. آره دقیقا. اگه کوانتایزش بکنید این روی پارتیشن فانکشن اکت میکنه و صفر میشه. اگه ای رو روی اینه رافلی. درست. دقیقا. من به این میگم کوانتایزیشن، چون شردینگر تایپ اکویشن رو دارم حل میکنم. درست. به این میگم کلاسیکال سیستم. و من اینجا اصلا فقط نکتم این بود پس که در واقع این اسپکترال کرو، در واقع این اسپکترال کرو نکته‌ای که داره اینه که اطلاعات کوانتومی اون کنش توش وجود داره به نوعی. چون دقیقاً. درست. ولی با یک شرط اضافه، یه ریکارشنی وجود داره که به اورنتین آینارد ریکارشن معروفه. یه ریکارشن توپولوژیکه و این بیاد به شما میگه که چجوری از اسپکترال کرو، یه اسپکترال کرو دارید، فکر کنم یه شرط ورودی دیگه دارید بهش میگن، یه لحظه اسمش یادم بیاد، برگمان کرنل. این دوتا برای شما فکر کنم این W01 و این W02. با این دوتا شرط ورودی آینارد برای شما یه ریکارشن میده که میتونید تمام W رو پیدا کنید. این W کورلیشن فانکشن های endpoint correlation فانکشناتون. چیز خفنیه، ولی من این امروز میخوام واقعا دقیق حل کنم. ریکارشنتون نمیدم. ریکارشن به شدت اگزاستینگه. فقط یه چیزی ببخشید، تا اینجا شما چیزی که گفتید ربطی به رندوم نداره، یعنی علالرسول برای متریکس مدل هم درست، یعنی
رندوم آره برای هر رندوم ماتریس مدلی درست. نه منظورم اینه که رندوم بودنش مهم نیست. یعنی چرا من باید حتما از یک آنسامبل رندوم انتخاب کنم چیزو؟ یعنی رندوم بودن این داستان چرا توی چیزه؟ گاوسین ترم میاد، از سنترال لیمیت تئورم میاد. اگه شما سنترال لیمیت تئورم به شما چی میگه؟ میگه اگه n تا متغیر تصادفی رو انتخاب بکنید، مژر شما حتما گاوسیه. این در واقع داره از یه پدیده آماری میاد، ولی برای اگه من کوانتوم فیلد تئوری و مسئله نگاه بکنم، فری فیلد دیگه دارم فری فیلد رو برای شما حل میکنم. خیلی خوب، درست. مرسی از سوالاتون. اوکی بذارید بریم روی رینگ. ببخشید یه لحظه، این پولینومیال ها هیچ قیدی روشون نیست، هر فرمی میتونن داشته باشن ولی از مثلا ایکس و پی و اینها که نوشتید با اون ذرایع A و B و C هیچ قیدی نکته من اینجا قید کوادراتیک بودنه. شما ذره به درجه 3 نده. اگه بخواید کوانتایزیشن دقیق داشته باشید، جمله سوم معمولا حالا ما تو تئوریای فیزیکی شاید خیلی به این فرم نداشته باشیم اینتراکشن این شکلی. خواستم بدونم که حالا به صورت ریاضی هیچ قیدی چیزی وجود داره که قید که وجود داره. من دارم فرمال براتون می‌نویسم. یه قیدی که وجود داره و شیدن هم وجود داره اینه. اینو نگاه کنید. این خوش تعریف نیست اصلا. چرا خوش تعریف نیست؟ بخاطر این x آنباندد اپراتوره، p هم آنباندد اپراتوره. شما برای اینکه بخواید ریاضی اینو تعریف بکنید، بعد بیاد یه چیز به اسم دامین و کودامین این اپراتورها رو تعریف بکنید و این فاجعه ریاضی داره. اگه واقعا شرط میخواین یه چیزی وجود داره به اسم وایل کوانتایزیشن. وایل کوانتایزیشن کاری که میکنه برای شما چیه؟ میاد به x e به توان اتا i x نسبت میده و به p رافلی، حرفم اینجا رافلی واقعا کسای p نسبت میده. تفاوت وایل کوانتایزیشن و مثلا هایزنبرگ کوانتایزیشن اینه که اینجا شما واقعا اپراتوراتون باندده و هیچ مشکل ریاضی ندارید. یکی از مسائلی که پیش براتون خواهد اومد اینه، یه شرط براتون میذاره که ایکس و پی واقعا باید باندد باشه که درست بررسی بکنید. ولی من واقعا اینجا فرمال رفتم جلو، خیلی نمیخوام تحتش دربارش صحبت بکنم. فقط نکتم این بود که توپولوژیکال ریکارشن، مبدأ توپولوژیکال ریکارشن در واقع بررسی همین کورلیشن فانکشن ها، یعنی آینار دورانتی نشستن و این کورلیشن فانکشن رو نوشتن، با لوپ اکویشن یه سری ریکارشن بینشون پیدا شده و این شرط توپولوژیک که من اینجا دیدم اونا برقرار کردن. متوجه شدن که چجوری در واقع این اف رو اونا میان به شکل WGN می نویسن روی سام روی n و متوجه شدن که چجوری این ساختار توپولوژیک بهشون کمک میکنه که اسیمپتوتیکلی رندوم ماتریس رو حل بکنن. بعدا متوجه شدن این ریکارشن خیلی عمومی تر از رندوم ماتریسه و در واقع به کارهای میرزاخانی وابسته است. امیدوارم خیلی فقط یه چیز کوچیکی بگم، من بگم ببخشید. من این آنباندد بودن رو خوب متوجه نشدم. یعنی مثلا توی اون رابطه کوانتیزیشنی که تو کوانتوم مکانیک داشتیم، حالا تو ذهنم همیشه این بود که ما یه مشکلی داشتیم که تو جبر خطی اگر ما مثلا تریس این رابطه رو می‌خواستیم بگیریم، یه طرف صفر بود یه طرف بی نهایت، می‌خواستم بگم منظورتون همین مشکلی که با وایل کوانتیزیشن حلش می‌کنیم به این معنا؟ ببخشید اگر که سوالم غیر مرتبطه. نه متوجه نمیشه. آنباندد بودن. اوکی. یه چیزی وجود داره اسم سپکترال تئورم. توی سپکترال تئورم شما میایین اسپکتروم
اپراتورها رو به دست میارید. چجوری به دست میارید؟ میایین اسپکتروم اپراتور مثلا پی رو، سیگمای پی رو تعریف میکنید. یه اپراتور دیگه لامدا، وقتی که is not defined. اوکی، این داره چی به شما میگه؟ میگه اسپکتروم هر اپراتوری، برای اسپکتروم شما میایید اینو میسازید، به این میگن رزولونت. میگه اسپکتروم اپراتور پی وقتی که رزولونت تعریف نشده یعنی چی؟ یعنی مخرج این کس میشه صفر. اوکی؟ برای ماتریس های شما اینو بنویسید، چون ماتریس ها ایگن ولیو دیکامپوزیشن دارن و برای هر اپراتوری که دیسکریت باشه شما خیلی ساده می نویسید. مثلا برای یه ماتریس شما لامدا دارید که لامدا دیاگونال المنت. برای اپراتور پی مثل مومنتوم کاری که شما باید بکنید یکم فرق میکنه، خاطر اینکه پی کانتینیوسه و این دیگه کار نمیکنه نسخه. میایین واسه پی چی کار میکنید؟ واسه پی میایین اینو تعریف میایین نشون میدید که فوریه ترانسفورمیشن یک تبدیل خطیه روی فضای هیلبرت شما و میایید تبدیل رو روش میزنید و سیگما رو پیدا میکنید. یه خاصیت که فوریه ترانسفورمیشن داره، فوریه ترانسفورمیشن میاد اپراتور مومنتو رو تبدیل میکنه به مولتیپلیکیتیو اپراتور روی کی. به محض اینکه شما این کارو بکنید میبینید که سیگمای شما میشه مجموعه کی ها عضو آر. اوکی؟ پس اسپکتروم مومنتوم کل آر یه خط و خط آن باندده و واقعا فاجعه از کار کردن با اپراتورهای آن بانده. مثلا یکی از چیزایی که شما توی آن باندد اپراتور بهش برخورد میکنید دوال وکتور اسپیس ندارید دیگه به اون معنای عادی. برای همین این نسخه ای که وایل سال اول کوانتوم مکانیک حتی پیدا کرد، نسخه وایل کوانتایزیشن مشکلات دیگه نداره. اینا یه باندد اپراتوره. مثلا این مقدار شما ببینید مثلا این بین -1 و 1 باندد شده مقدار اپراتور شما دیگه. اون بی نهایت ها رو میندازید دور باش به شکل عادی کار میکنه خودش. حالا میتونه موضوع لکچر باشه. اگه اجازه بدید من برم سمت رینگ آف سیمتریک پولینومیالز. سیمتریک پولینومیال هایی هن. فرض کنید f یه پولینومیال باشه از n وریبل. اینا برابرن اگر من پرمیوت بکنم تمام وریبل ها رو. اوکی، پش ساده است. میتونید نشون بدید که با ضرب عادی این پولینومیال براتون یک ساختار رینگ رو میسازن و شما با ضرب عادی یه رینگ پولینومیال تولید میکنید. اوکی، برای اینکه رینگ رو بررسی بکنیم یک سری ساختار ریاضی میخوایم عادی هن و ولی خوبه که تعریف رو بدیم. partition of an integer. پارتیشن اینتجر تعداد راه‌هاییه که میتونید اینتجر n رو توسط نان زیرو اینتجر ها بنویسید. بذارید یه اگزمپل بنویسیم. مثلا اینتجر های پارتیشن 3، پارتیشن 3 خود 3 2 به علاوه 1 و 1 به علاوه 1 به علاوه 1 به علاوه 1. اوکی، این پارتیشن همه. دفینیشن بعدی یانگ دیاگرامه.
یانگ دیاگرام ها یک ست آف باکسن که left adjust شده. برای مثال بیاین هم سه رو بررسی بکنیم. مثلا پارشن سه اسمش رو لامدا میذارم و پارشن ها رو هم با این سیمبل نشون میدیم. مثلا پارشن سه من به این شکل نشونش میدم. سه تا باکسی که توی یه خط گذاشتم. پارشن 2 1 رو دوتا رو توی خط اول میذارم، یه دونه توی خط دوم، و پارتیشن این 3 تا 1 که بعض موقع به این شکل نشونش میدم رو این تیپی میکشم. اوکی. برای اینکه شروع رو بتونی تعریف درست بدم یه ساختار دیگه نیاز دارم به اسم سمی استاندارد یانگ تابلوز. سمی استاندارد یانگ تابلوها ویکلی یه سری لیبلن is the labeling. یه لیبلینگ یانگ دیاگرامه که ویکلی اینکریسینگه توی سطرم و strongly increasing downward وقتی میام پایین. اوکی. یه ابزار ریاضی که نیاز دارم که براتون یه سری پولینومیال تعریف کنم. بذارید چند تا سیمتریک پولینومیال بگیم، مهمتریناشو شاید. اگه یکم فکر بکنید ساده ترین تعریفی که از سیمتریک پولینومیال به ذهنتون میاد اینه، بهش میگیم مونومیال سیمتریک پولینوم فانکشن و تعریفش اینجوریه. این سیمبل به این معنیه که ریارنجمنت مثلا بیاین 2 1 رو بگیریم. اگه 2 1 رو بگیرم و دو تا وریبل هم بگیرم اون وقت m 2 1 دو تا وریبل برای من یه سامه که وقتی x1 2 x2 1 یه ریارنجمنت دیگه هم دارم که x1 2 x2 1. اینا توانه و اینا هم ایندکس. اوکی. اگه بهش فکر بکنین این بدی ترین چیزیه که بهش تکرار میرسیم. کردین اینو ظاهرا x2 آره 2. دقیقا. آها میخوام سیمتریک باشه دیگه. آها اگه اینجا درست. x2 1 اینجا x2 بعد 1. شما درست میگید. مرسی. اوکی. نکته مهم در مورد این مونومیالا اینه که اینها الجبریک بیسیزه. بذارید بعدا در موردش صحبت کنیم، ولی یه پولینومیال خیلی مهمه دیگه وجود داره برام، پاور سام سیمتریک فانکشن. احتمالاً از اسمش میتونید ببینید که چیه. برای پارتیشن و پی کی اوکی. این جمله پاور سامانه و برای پارتیشن اینجوری تعریفش میکنم. بذارید برای مثلا همین مثال 2 1 خودمون بنویسیمش. به من میگه که این پی 2
ضرب در P1 P2 سام xi ها به توان 2 ضرب در xi ها به توان 1. اوکی، پس اینم پاورسان پولینومیاله، اینام واضحا سیمتریکن. ولی نکته اینه که حالا احتمال نکته انحرافی باشه براتون فعلا، ولی این بیس نیست، ولی این بیسه. به این معنی که شما نمیتونید هر پولینومیالی رو بر اساس PK بس بدید، ولی هر سیمتریک پولینومیالی رو میتونید بر اساس پی لامدا بس بدید. لینیر دیکامپوزیشن وجود داره ازش. من میتونم روی رینگم یه لینیر پروداکت فرمالی تعریف کنم، اسمش خالینر پروداکته. تعریف خالینر پروداکت به این شکله، یه بایلینیر فرمه. میگه که اینها به هم ارتوگونالن و این ضریب هم آتومورفیک فاکتوره، خیلی چیز مهمی نیست. وقتی که mi تعداد پارچ های لامداه که برابر با i، به این بعضی موقع آتومورفیک فاکتور گراف هم میگن. اوکی، بالاخره میتونیم شور فانکشن رو تعریف کنیم. اولین تابع مهم، شور فانکشن تعریف های زیادی داره. یکی از مهمترین توابع ریپرزنتیشن تئوریه. تعریف که من اینجا ازشون بهتون میدم تعریف کامبینیتوریکسه، بخاطر اینکه میتونیم چند تا مثال واقعا ازش حل کنیم. تعریف های دترمینانی و هارمونیک فانکشنی خیلی روشنگر نیستن. بذارید تعریف کامبینیتوریکسش رو بدیم. شور فانکشن وریبل z با پارتیشن لامدا جمعیه روی تمام سمی استاندارد یانگ تابلوها با ویت تی. یه مثال ازش حل میکنم و متوجه میشید منظورم از ویت چیه. بذارید یک اگزمپل ازش بگیم. ویت تعداد تکرارهای یه عدد توی یانگ تابلوه. برای پارتیشن 2 حل میکنم و 2 تا وریبل. اگه سمی استاندارد یانگ تابلوهای پارتیشن 2 رو برای 2 تا وریبل بنویسیم، گفتیم که ویکلی اینکریسینگه روی خط. پس این سه تا کامبینیشن رو خواهم داشت. حالا اگه اینو بذارم توی فرمولم، به من میگه که اولی زد یکه که 2 بار تکرار شده، دومی زد یک زد دوه و سومی زد دویه که 2 بار تکرار شده. خب این اولین شور فانکشنیه که ما نوشتیم و این واقعا یک تعریف کامبینیتوریکی از شور فانکشن. نکته مهم، فقط به من بگید چقدر وقت داره. من شخصا مشکل ندارم، یعنی اگر که خدای کریمی مشکل نداره میتونه ادامه بدن. نه من مشکل ندارم، من خواستم بقیه رو چقدرش رو بپرم. آره، نه واقعا استقبال میکنم.
خیلی خوب، مرسی. اوکی، بذارید من سیمتریک استیتمنت رو حداقل تلاش کنم امروز بگم. اوکی، یه خاصیتی که هالینر پروداکت ها داره مثلا تعریف به این شکل انجام شده اینه که شور فانکشن ها ارتوگونال بیسیزاییه که روی سیمتریک فانکشن ها میتونیم بذاریم. اوکی، پس تا الان ما چند تا بیس گفتیم. یکی ام لامدا بود، یکی پاور سام بود، یکی شور بود و کلی بیس دیگه هم وجود داره. مثل هر وکتور اسپیس دیگه ای شما میتونید کلی پایه برای فضاتون انتخاب بکنید. تعریف جک فکر کنم الان زیاد باشه. بذارید من استیتمنت حالا میتونم براتون استیتمنت بگم حداقل تو مدل سادهش با شور. اوکی، شور پولینومیالا یه جای خیلی عجیب غریبی توی ریاضی سر کلهشون پیدا میشه که اگه شما ریپرزنتیشن تئوری باشید اسمش رو بشنوید، ریپرزنتیشن تئوریست باشید اسمش رو بشنوید، به شدت به شعف میایید و اونجا کرکتر سیمتریک گروپه. توی کرکتر سیمتریک گروپ اگه شما شور رو بیاین بستش بدید بر حسب این W همون اتومورفیک فاکتوره بر اساس پاور سام ها، اینو میتونیم با هالینیر پروداکت هم بنویسیم. یه چیزی پیدا میکنید به اسم خی. این واقعا میتونید مکانیکی بشینید و برای خودتون این بحث رو انجام بدید و این خی که پیدا میکنید موجود عجیب غریب و باحالیه. این کاراکتره تریس سیمتریک گروپه. در واقع اسم این پدیده اصلا داره از اینجا میاد که ایندکس شده با یه پارتیشن به اسم لامدا و اولویت شده روی سایکل تایپ رو. به این فرمول وایل شور دوالیتی هم میگن. اوکی، خیلی عالی. حالا بیایم کلش فانکشن همون یه بار دیگه ببینیم. endpoint correlation فانکشن هایی دوباره بنویسم و حالا من تئوری رینگ سیمتریک پولینومیال رو بلدم. خب این فقط اینکه پولینومیال پاورسام پی کی یکه تا پاورسام پی کی خیلی. پس همه اینا میتونم بنویسم اوریج یه پارتیشن. اگه اینا رو اوردر کنم یه پارتیشن به اسم لامدا از پاورسام پولینومیال و من میدونم که میتونم پاورسام پولینومیال رو مثلا بر اساس شور بست بدم. اوکی، چون جفتشون بیس فضامه. حالا سوال اینه آیا یه پایه دلخواه وجود داره روی رینگ من یا نه؟ به نظر میاد سوال به شدت سوال آزاردهنده‌ای باشه اولش،
اگه ما کامپیوتر هم داریم میتونیم با کامپیوتر بشینیم و اینا رو محاسبه کنیم ببینیم مثلا چیزی به دست میخوره یا نه. جواب سورپرایزینگلی اینه که آره. پایه های رندوماتریس تئوری پایه‌هایی داره که دلش میخواد روی اون پایه ها محاسبه بشه. اولین محاسبه از این دست که همه فکر میکردن که یه چیزی اتفاق افتاده، تو سال 1992 دو تا از پایونیرهای کوانتوم مکانیک، کوانتوم فیلد تئوری، ایتیکسون و زوبر نشون دادن که کورلیشن فانکشن ها رو اگه بر اساس شور فانکشن بنویسید توی هرمیشن رندوم مدل، یه شکل خیلی خوشگل و فکتورایزی داره. من فقط سیمبولا رو تعریف کنم اینجا. شور لامدا با سیمبل آکولاد A به این معنیه که شما لامدا رو شور رو بست میدید بر اساس پاورسام پولینومیال و مقدار پاورسام رو میذارید هر چیزی که A. یعنی اینجا شما فقط مقدار پاورسام P2 رو قرار میدید، بقیه پاورسام مثلا P1 رو صفر میذارید، P3 رو صفر میذارید و توی مخرج P1 رو فقط نگه میدارید، بقیه رو صفر میذارید. اینم وقتی که تمام وریبل هاتون یک بذارید، یک i مساوی 1 تا n، این پاورسام n و شما میتونید کورلیشن فانکشن ها رو دقیقا حساب بکنید و نشون بدید که کورلیشن فانکشن هاتون از این فرمول به دست میاد. نمیدونم چند وقت احتمالا مثلا نمیرسم چیز در مورد اسپات بهتون بگم. اولا سوال دارید من جواب بدم در مورد این فرمول یا هر جای دیگه؟ اگه نه نمیدونم، من وقت دارم چون حقیقت ساعت اینجا فرق داره. اینجا باید نزدیک 3 و ربع باشه ایران، درسته؟ اوکی پس اوکی. خب این موضوع که اثبات شده بود، پس چی جدیده؟ دفورمیشن جدیده. بذارید من دفورمیشن رو براتون توضیح بدم. بتا یا 1 over alpha deformation. بخشی این استیتمنتی که الان گفته شد برای این observable های خاص هست اینجوری هست؟ برای مولتی پوینت کورلیشن فانکشن، هر چیزی، هر مالتی پوینت، هر چیزی شما هر مولتی پوینتی به من بدید من با این استیتمنت براتون مقدارش هست. توی متریکس مدل، توی آره رندوم. بیشتر از متریکس مدل حقیقت. شاید موتیویشن بگم بهتر باشه الان تا بیام دفورمیشن بهتون بگم. مثلا ببینید مثلا چه میدونم این یه رابطه اول بهمون نشون دادیم که یک اکسپنشن جینس اکسپنشن داشت، آره اونم یه جور چیز بود دیگه، یه مالتی پوینت فانکشن بود دیگه. آره اینم مالتی پوینت فانکشنه ولی این توی لارج ان حساب میشه. آها من برای فاینایت ان دارم مقدار به شما میدم. از فرمول من میتونید لارج ان رو بگیرید و دقیقاً به این رابطه میرسید. میرسه. اگه لارج ان رو بگیرید به یه فرمولی میرسید به اسم فرمول زگیر، هارزگی فرمولا. هارزگی فرمولا ماژولار اسپیس ماژولار اسپیس آف کرو on punctured sphere. خیلی فرمول قدیمی کامبینیتوریکس به دست اومده ولی آره میتونید از اون فرمول هم لارژن بگیرید. از فرمول آخر میتونید واقعا لارژن بگیرید، خیلی چیز عجیبی نیست. ولی این واقعا بیشتر از مثلا اصلا
موتیویشن خود ما بررسی ماتریکس مدل نبود. موتیویشن ما بررسی مولتیپل کورلیشن فانکشن 3 dimensional n equal to 2 supersymmetry بود. 3 dimensional n equal to 2 supersymmetry یه رندوم ماتریکس لوکالیزیشن داره. اینو اگه شما لوکالیزیشن تکنیک رو بهش بزنی به یه چیزی میرسید به اسم QT هرمیشن مدل. اوکی؟ دو تا وریبل کوانتایزیشن اینه. این QT هرمیشن مدل بعد میتونید دو تا وریبل دیفورمیشن شور رو به دست بیارید. شور تبدیل میشه به یه چیزی به اسم مکدونالد فانکشن که مکدونالد فانکشن تابعی از وریبل هاتون و QT. در واقع این کانجکچری که هنوز ستل دان نشده من میتونم بهتون تو شکل کانجکچر اصلا نشون بدم. اوکی، این شکل کانجکچر واقعا کانجکچره. به شما میگه یک چون انتگرالی وجود داره. این انتگرال به اسم جکسون انتگرال معروفه. از دل کوانتوم کلکولس میاد. و این سیمبولا کیوب و خمره یا کوانتوم دایلوگاریتم. ولی نکته مهم نیست که دیتیل شه. اینجا من مکدونالد فانکشن رو بذارم دوباره همین شکل فکتورایز فرم مکدونالد رو پیدا کنم و این در واقع کورلیشن فانکشن های 3 dimensional n equal to 2. ما اول هدفمون این بود که بیایم اینو اثبات بکنیم ولی این حقیقتا عجیب غریب سخت و هنوز under development توی گروه ما. پس نکته من اینه که این فرمول واقعا بیشتر از رندوم ماتریس تئوریه. شما میتونید کورلیشن های 3 dimensional n equal to 2 رو به دست بیارید و حتی بیشتر. میتونید کورلیشن های چرن سایمن تئوری هم به دست بیارید. مثلا شما اگه این چرن سایمن تئوری رو داشته باشید، این چرن سایمن فرم عادیه، میتونید اینسرشن ویلسون لوپ بذارید و این تئوری دوباره لوکالایز میشه روی رندوم ماتریس تئوری که این دفعه وندرمونت دترمینان شما دیفورم شده با تابع ساین هایپربولیک و این هم اینسرشن جدید شما. این اینسرشن جدید میشه شور لامدا اکسپوننت وریبلتون و میبینید که دوباره این شکل فکتورایز رو پیدا میکنید. این شکل فکتورایز نات پولینومیال به شما میده و خب این فرمول اثبات شده است. این فرمول کاتس پترسونه. نکته من اینه که این فرمول فکتورایز ساده خیلی بیشتر از رندوم ماتریس تئوریه. برای تئوریایی که لوکالایز میشن روی رندوم ماتریس تئوری هم انگار داره کار میکنه. و چرا داره کار میکنه؟ ربط داره به یه چیزی به اسم اینتگربل هایرارکی که فکر میکنم الان وقت باشه. اوکی، امیدوارم موتیویشن همون دم آخر خوب بوده باشه. نمیدونم بتا دیفورمیشن رو من بگم یا نه، وقت نیست. چون من وقت دارم، من حقیقت مشکل ندارم. به من بگید که وقت هست من میتونم دیفورمیشن بشم. شاید بد نباشه برای اگر قرار جلسه دیگه باشه. تو جلسه دیگه نمیدونم حالا نظر بقیه چیه. فکر کنم حذف کردن همین قسمت سخنرانی هم هنوز برای من شخصا این مقدار کار میبره. فقط یه چیزی ببخشید، این که نشونمون دادید این کانجکچر اون رفرنس 2 چی بود؟ مال چه رفرنسی؟ کانجکچر بذارید من دقیق آرکایو نام دارد. و اونا چجوری کانجکچر کردن اینو؟ کانجکچر ازش جبری شروع کردن خط به خط محاسبه کردن. آها، یعنی تو
کیس. تا پارتیشن 6 هم میرن. تا درست. پارتیشن بیشترم حالا من براتون توضیح میدم که اصلا کانجکچر چجوری پیدا شده. یه لحظه من آرکایو نامبر رو براتون من نمیخوام به کار روسا رفرنس بدم، به شدت بد فهمه، ولی کانجکچر هستی از کار از اونجا میاد. نه از کار سوئدیا میاد. یکی به اسم کاسیا، لودین و زابزین، ماکسیم زابزین. درست. اینا مدت هاستن روی کی دفورمیشن کار میکنن. روی این مقاله 2007 10/35/4 اینا در واقع حتی دیتیکسون زوبرم انگار با خبر نبودن. اینا برای بتا دفورمیشن کانجکچر میدن، روشی هم که و برای کیوتی دفورمیشن روش که پیدا میکنن اینه. شما میتونید روی رندوم ماتریس تئوری یه انتگراله، شما میایید انتگرال وریبل هاتون رو ترانسفورمیشن بهش میدید که این کوچیک باید باشه. این معادل میشه با یه سری ریکارشن روی انتگرال شما و این ریکارشن ها رو ما به این شکل می‌نویسیم که این ریکارشن ها رو میشه به شکل دیفرنشیال اپریتور نوشت و اینا پارشل فانکشن انیهیلیت میکنن. نکته چیه؟ نکته اینه که این ریکارشن ها رو میتونید دونه دونه شروع بکنید حل کردن. میتونید از خود پارتیشن شروع بکنید، بعد تا یه نقطه‌ای بذارید، بعد تا به 2 نقطه‌ای بذارید، 3 نقطه‌ای بذارید و برید جلو، دونه دونه حل کنید. پارتیشن ها رو ابتداش رو ببرید بالا. کاری که زابزین و کاسیا و لودین انجام دادن در واقع اینه، واقعا نشستن با دست دونه دونه این لوپ اکویشن ها رو حل کردن، به پارتیشن برای بتا دیفورم به پارتیشن 9 میرسن، پارتیشن عدد 9 میرسن، برای کیوتی به پارتیشن عدد 6 میرسن و اون فرم رو پیدا میکنن. میبینن هر چی دارن پیدا میکنن یه فرم بسته ای داره و توی این مقاله در واقع کانجکچر رو میدن. اینا در واقع بفهم شما بفهم. اینا در واقع در تناظر با همون در واقع ریکرشن ریلیشن های آینارد و اورانتینه. نه واقعا به نظرم زابزین خیلی رندوم ماتریس تئوری کار نیست، ولی ایده همونه. این لوپ اکویشن به شما میده، ایده همونه که واقعا این یه مادر دیفرانسیل به شما میده و مادر دیفرانسیل شما میشین حل میکنید. ایدهشون همینه، اینا مادر دیفرانسیل دونه دونه میشنن حل با یه شرط ورودی میذارن و دونه دونه میشنن مادر دیفرانسیل حل میکنن. این داستانیه که از دل مثلا سوپر سیمتری میتونه در بیاد. مثلا جذاب‌تر از اینه اگه مثلا شما خیلی علاقه‌مند به فیزیک نباشید، مثلا نمیخوام اینتگرال هایرارکی احتمالاً خیلی پراکنده بکنه موضوع. یه چیزی اگر که این محصل اون حل اون روابط بازگشتی هست، خب اون روابط بازگشتی یه ارتباطی با کار میرزاخانی، خانم میرزاخانی اینا هم داره. این معنیش اینه که اونجا هم چیز مشابه این وجود داشته مثلا توی آره این کار میرزاخانی کار بزرگتر از اینه به دلایل دیگه ای. یه تئورمه توی ریمان سرفیس، تئورم به شما میگه که هر الجبریک کروی یه ریمان سرفیس. اوکی؟ درست. ربط این رندوم ماتریس اینه که این الجبریک کروا از سدل پوینت میتونه سدل پوینت رندوم ماتریس الجبریک کرو
کار میرزاخانی در مورد هایپربولیک سرفیس هست، در مورد والیوم اینا. میرزاخانی میاد یه ریکارشن بین والیوم اینا پیدا میکنه. چرا هایپربولیکا مهمه؟ به خاطر اینکه شما توی دو بعد اویلر کرکتریستیک اگه بنویسید 2 ماینس 2 جی دیگه، برای جی مساوی صفر و از اون طرف گاوس تئورم اگه در نظر بگیرید که انتگرال ریچ کرویچر برابر اویلر کرکتریستیک سرفیستونه، میبینید فقط برای جی مساوی صفر و یک این مقدار مثبته، برای بقیه منفیه. اوکی؟ اگه شما یه ریکارشن روی جی ها پیدا بکنید که جی به اندازه کافی بزرگ باشه که یعنی هایپربولیک سرفیس دارید والیوم رو بر اساس دارید والیوم رو بسته توپولوژیک میدید. والیوم سرفیس جی رو دارید یه بسته توپولوژیک براش پیدا میکنید. مثلا میتونید بنویسید جی 2 ماینس 2 جی یه وی. کار میرزاخانی مربوط به اینه و میرزاخانی اینو اثبات میکنه. ولی نکته چیه؟ رندوماتریس تئوری به نظر اون میتره تو نگاه اول توپولوژیکال ریکارشن. ولی چیزی که ملت نمیگن در مورد توپولوژیکال ریکارشن اینه: توپولوژیکال ریکارشن فقط برای جینس صفر کار میکنه و جینس یک. برای جینس دو علالقاعده باید کار بکنه، هیچ کس نمیدونه چجوری محاسبش بکنه. بنابراین کروایی که شما میگیرید اینجا برای اینکه رندوم ماتریس و توپولوژیکال ریکارشن کار بکنه علالقاعده جینستون یا باید صفر باشه یا یک. حتی یک هم باشه ملت باش کار نمیکنن، میگن خیلی سخته. من ریکارشن های رندوم ماتریس تئوری واسه پلینارا کار. ولی چیزی که میرزاخانی پیدا کرده واقعا لارج جی رو پیدا کرده، خیلی عمومی تره ولی پترن یک. و اورانتین فکر میکنم آینارد اورانتین چند ماه بعد از میرزاخانی مقاله رو چاپ میکنن. اگه سوال دیگه دارید من جواب بدم. ببخشید، سلام، خسته نباشید. سلام. من این ارتباط بین حالا رندومتریک تئوری و این هایپربولیک سرفیس ها برای لارج ان هست دیگه، درسته؟ آره همیشه لارج ان میگیرید شما، فاینایت ان ندارید. یعنی نمیشد مثلا این ارتباط رو با همین شور فانکشن مثلا برای هر انی به دست آورد؟ سوال خوبیه. یه قسمت که من ننوشتم بذار جلو برم. این لوپ اکویشن هایی که من براتون گفتم که پارتیشن فانکشن رو انایلیت میکنه یه جبر دارن، دلیل اینکه اسمشون هم ویراستورو این جبر. اوکی؟ این جبر ویراستوروه. نکته اینه که برای اینکه این کار بکنه، من در واقع کاری که خواهم کرد در ادامه میام با این جبر مثلا رو حل میکنم. برای اینکه این جبر کار بکنه یعنی چی؟ برای اینکه این جبر کلوز بشه. برای اینکه این جبر کلوز بشه من مجبورم فرض بکنم ام و ان برای کل بازه اعداد طبیعی برقرار از جمله اینفینیتی، از جمله اینکه ان من داره میره به سمت اینفینیتی. پس در واقع تکنیکی که من تو حلم دارم ازش استفاده میکنم واقعا لارجنه، یعنی یه جای لارجن رو دارم تو حل جبریم دارم ازش استفاده میکنم. کل رندومتریس تئوری لارجن داره. رندومتریس تئوری یه نظریه در مورد ساختار اعدادهای بزرگ، نه اعداد محدود. درسته که شکلی که من برای شما نوشتم به نظر محدودم میاد، ولی ببین من برای اینکه اینو به دست بیارم این وسط یه n به سمت بی‌نهایت گرفتم.
آها درست. نکتم کانسپچوالا. اگه شما اینو بدید به کامپیوتر، انتگرالتون هم بدید به متمتیکا، انتون هم بگیرید 2، این فرمول دقیقا درسته، هیچ مشکلی نداره. و این نکته من اینه که تکنیکی که دارم استفاده میکنم واقعا کوانتوم فیت تئوریه، واقعا اینفینیتی توش داره. خیلی ممنون. احتمالا یه رفرنس دیگه هم میتونم بهتون بدم، خیلی توصیهش نمیکنم. یه رفرنس به اسم سوپر اینتگرابیلیتی سامری. این کار 2 تا روسیه که در واقع این مسئله شروع کردن، میرزوف مورونوف. توصیه نمیکنم بخونیدش، ولی اگه دوست دارید ببینید چند جای من پترن پیدا شده، اینا یه لیستی هم 10-12 تا فرمول ازش پیدا کرد. اگه میخواین من میتونم ادامه بدم، ولی فکر کنم یه مقداری احتمال داره. من مشکل ندارم، امیدوارم خیلی کند نبوده باشه. حقیقت استیتمنتی که پروف کردی و من نگفتم. خیلی ممنون، دست شما در نکنه. نه به نظرم سرعتتون خوبه چون آره مقدماتی وجود داره که حالا نمیدونم شخصا فکر می‌کنم اگه مثلا استیتمنت هایی که گفته میشه به نوعی ارتباطش با خود متریکس مدل رندوم RMT در واقع داده بشه، بگیم ای که سر خط رو گم نکنیم بد نیست، چون در واقع دیفینیشن خیلی زیاد هستیم بعض وقتا ممکنه سر خط رو گم بکنه آدم. حالا اوکی من تلاشم میکنم، ولی حقیقت اینه که یه سری ساختار دارم ازش استفاده بله مثل بله شور فانکشن که بله نمیدونم چقدر مثلا شور فانکشن آشناه براتون. درسته. خب مثلا ما احتمالاً، حالا من نمیدونم دیگران نمیدونم، ولی اون چیزی که از قضایای شور مثلا توی رپرزنتیشن تئوری فقط از اون چیزا آره مثلا دقیقا. در واقع آره. تو ذهنمون هست، برای همین احتیاج به ریویو داره احتمالاً. آره همین، من تلاش این بود که بگم واقعا این ابزارا داره از کجا میاد و چه ساخت طبیعیه که بریم سراغ این تابع. درسته. خیلی هم خوب، خیلی ممنون، دست شما در نکنه. فقط یه چیزی هم بگم، من خودم شخصا با این موضوع نحوه چه می‌دونم ارتباطمون یا نزدیک شدنمون با این مقاله سادشنکر استنفورد بوده بیشتر. فکر کنم آینارد هم من یکی از پستاخاشو میشناسم، برتران آینارد داره روی همین گلوگاه جیتی کار میکنه. آره یعنی میخوام بگم اگر توی اون، یعنی حالا از اون جهت هم به نوعی بشه. من واقعا من اونقدر فیزیک دار نیستم. نه من واقعا کانجکچر اثبات میکنم، میرم میشنم میخونم ببینم چجوری اثبات کنم مثلا. درست. خیلی هم خوب. نه فقط خواستم بگم که بک‌گراند یه کوچولویی که مثلا حالا من یا بعضی از دوستان داریم شاید از اون قضیه میاد. درست. آره اصلا میگم اخیراً من چیزی که متوجه شدم برتران آینارد خیلی علاقه داره روی بررسی میزاخن ریکارشن روی جیتی و حتی مثلا فکر میکنم روی چیزا هم دارن کار میکنن،
ریسورجنسش هم دارن کار میکنن واسه اولین بار. درست. خیلی ممنون. حالا قربان خیلی دست ممنون از دعوتتون. سلامت باشید. خیلی ممنونم. آقای پهلوان بفرمایید. روز خوبی داشته باشید. دست شما خداحافظ. در نکنه. خیلی ممنون.